ببینید این کجا رفته. ببین قیافشو. ببین چی کاره که نمیکنه. خودشو کرده زغال. هرچی هم بهش میگم بیاد بیرون نمیاد. عصبانیه. بیا مهدی. ما آدم کاس میگه. آی منو کاس گرفت. بیا. نمیدونی چقدر عصبانیه. ببین بیا بیرون. بیا با میلاد بازی کن. بیا پسر خوشگلم. بیا قشنگم. آخه قیافه‌ستو کردی واسه خودت. نگاه کن. سیاه شدی. دومش همه خاکستری. سرش هم برداشته سیاه کرده. بیا برای چوب گذاشتم بیرون. ببین من چه چوبی گذاشتم. نمیاد سمت این. ملی بیا بسر